سلام، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. من محسن هستم، اینجا کانال فیلمیاب. نورمو درست نکردم. مربوط به اوایل 1700 درباره شاهزاده یونی، بعدن شاه یونگجو، 21مین پادشاه چوسان، پدر ایسان که 52 سال حکومتش طول میکشه. گو آرا، بازیگر و مدل محبوب زیبای کره ها در نقش چون یوجی، دختر شایسته کره در سوئیس 2008، طی فیلم برداری رباتش پاره میشه و مجبور میشن پاشو گچ بگیرن. هچی در واقع یک موجود افسانه‌ای شیرماننده در فرهنگ باستانی کره که وظیفه قضاوت بین درست یا نادرست رو داره، چیزی که برای تشخیص درست و غلط بین مردم و به خصوص سیاستمدارایی که کشورشون رو دوست دارن سخته. و این سریال به خوبی از پس این برمیاد که همه شخصیت خاکستری دارن. همه. کارگردان درامای هچی خیلی پرکار نبوده. سریال ایلجیما هم اثر اوست که در لیست ما رتبه 33 رو داره. یه سریال هم در راه داره به اسم ملکه در سئول زندگی میکند. جونگ ایوو تنها نقش اول این سریال نیست و 7 بازیگر دیگر کنار خودش میبینه. در حقیقت بیشتر سریال های ساگوک پر بازیگر هستن. زن زیبا رو بگذار بهتون معرفی بکنم. 40 قسمتی یک درام محصول کشور چین درباره رقابت 2 شرکت رستورانداری با محوریت 3 خواهر و جونگ ایوو نقش منتقد غذا و بلاگر رو ایفا میکنه. قبلا گفته بودم که اوهارا در این سریال هنرنمایی کرده، پس وقتش جدیدترین سریال او رو هم معرفی کنم. یه سریال تخیلی تاریخی به اسم داستان عشق چونهوا و گوهارا نقش شاهزاده خانومی رو داره که میخواد خودش شوهرش رو انتخاب بکنه. من که منتظر همچین سریالی هستم. نفر سوم کونیوله. غیر از هچی obviously بهترین سریالاش هر چی داری رو کن روح. 난 돈이 필요했고 그때마다 귀신을 팼다. 물론 약한 놈들만 팬다. 딱 10억. 그게 내 인생의 목표다. دالی و پرنس از خود راضی. 술관을 지킬 수 있을까요? 너는 채권자고 그 여자는 채무자야! 저 걱정돼서 오신 거예요? و لات شیرین من هستن که همشون کمدی و خنده داره. 하나씩 정말 많이 پارک هون رو اگه جای دیگه دیدیم زیاد مهم نیست، فقط هچی ملودرام معمایی هیچ کس نمیدونه. 정말 죄송해요. 그게 바로 자영진이가 치고 나가는 이유야. 남들 하는 거 안 하고 오로지 사건만 하니까. 내가 널 꼭 찾아낼 거야. و ازدواج دوباره و امیال هم دیگر کارهای اونه. 최고의 남자가 최고의 가정을 이룰 거예요. 그 여자는 저보다 등급이 높겠죠. نفر پنجم بازیگر مشهور 63 ساله، کارگردان و نویسنده و هنرمند سینما و تلویزیون کره لی کیونگ یونگه. اون چه بر ما مهم از او ببینیم درامای روز دی، از زندگی دوباره من هست. 다시 조태섭을 잡는 일에 쓸 건가요? 지금부터 하나하나 부숴드리죠. 앞으로 정치는 이렇게 하는 겁니다. 이 나라엔 조태섭이 있고 대통령이 있는 겁니다. بریم سراغ جونگ مونگ سونگ و ببینیم وکیل طلاقشین 신성한 변호사 신성한 모든 걸 겸비한 섹시 가이 و سریال اکشن کمدی د اودیتسیا حساب رسان 2024. 감사합니다. 감사합니다. نفر هفتم به جز هچی در هیچ کار دیگه نقش اصلی و مهمی نداشته. آخیش وقتی فکر میکنی نفر هشتم هانگ سانجین خیلی مهم و جدیه، ولی خداییش تو خیلی کارهای تاریخی بوده ولی همون گوشه موشه ها. بریم سراغ نکات طلایی. برای کسانی که ویدیوی قبل رو دیدن میگم که من درباره داستان سریال و همینطور تاریخ مربوط به سریال ها خیلی مانور نمیدم که اسپویل هم نشه. این اولین درامی بوده که جونگ ایوو بعد از خروج از ارتش بازی میکنه. او در سال 2006 تصادف شدید داشت و به آنوریسم مغزی دچار شد، ولی این موضوع مانع فعالیت های گسترده هنری او نشد، اگرچه در ابتدا از سربازی معاف شد. اگر بخوایم فقط سریال های مشهور در نظر بگیریم، این سریال باید بین دونگی و ایسان دید، ولی
قطعا حدود 20 درامای تاریخی دیگه این وسط وجود داره که البته 3 4 5 تاشون هم بیشتر مهم نیست، مثل همون دونگی و ایسان. تنها شخصیت تاریخی در سریال حضور نداره ولی عهد هیوژانگه، یه شخصیت تاریخی که تو سریال نیست، تو تاریخ هست تو سریال نیست. سریال هجی بیشتر اقتباسی از وقایع تاریخیه و دقیقاً مطابق با تاریخ ساخته نشده. 상평통복 아닙니까? 평범한 엽전은 아닐세. 효종께서 못다 이룬 북벌의 꿈. 49 یه درامای دیگه از شبکه SBS محصول 2011. این سریال 2 تا کارگردان داره، یکیش هیچی حالیش نیست اما دومی خوبه، بدی نیست. دیگر کارهای حائز اهمیت کیم هونگ سئون، لایر گیم بازی دروغگو، وایس صدا، بلک سیاه، The Girls مهمان، مانی هایست نسخه کره سریال معروف مانی هایست سرقت پول. یک سریال تاریخی هم به اسم هونگرانگ در راه داره که حتما باید اثر جدید این کارگردان با تجربه رو ببینم. درامای هونگرانگ درباره خانواده‌ای که در اواخر دوره چوسان از راه تجارت هنر ثروتمند میشه. پسر خانواده ناپدید میشه و خواهر او پیگیر حقیقت ماجرا و برادرش میشه. نقش اول هونگرانگ رو لی جای ووک داره و بازیگرانی مثل جو بوآ و جون گارامه در آن حضور دارن. اکشن درامای مربوط به کسی که از 22مین پادشاه چوسان یعنی ایسان محافظت میکنه، مربوط به 1770 تا 1780. این سریال بر اساس یک مانهوا ساخته شده، یعنی کمیک بوک کره‌ای. درست حضرتی ریشه هر دو کلمه مانگا و مانهوای چینی و یکی هستن، یک معنا رو دارن. موسیقی دلنشین و یک درام سنگین که قلب‌ها رو به تپش در میاره. بریم سراغ بازیگرای اصلی همین سریال خودمون، بک دونگ سو دلاور. نقش بک دونگ سو به جی چانگ ووک سپرده شد که قبل از آن در 5 سریال حضور داشت، اما این اولین سریال او بود که عشق و محبت زیادی دریافت کرد. جالبه بدونید جی چانگ ووک همون امپراتور یوآن در سریال ملکه کی هست. من که اصلا باورم نمیشه همون آدمه. همینطور شفادهنده در شفادهنده، و در مجموعه های کیتو، شریک مشکوک، صدای جادو، بدتر از شیطان، خوش اومدی به ساماری. 뭐? 저 3달이 돌아왔다고? 누가 왔다고? 3달이 아니라? 3달이? 3달이가 왔다고? 야 3달아! 나 온 거 비밀이라고. و ملکه وو نقش اصلی رو داره. جی چانگ ووک 4 سریال جدید هم توی راه داره که 2 تایی از اونا فعلا محبوب ترن. اولی اسمش گانگنام قسمت بی یا گانگنام ساید بیه که اولین قسمتش از 8 قسمت اون دقیقاً 6 نوامبر یا 16 آبان امسال پخش میشه. این مجموعه اکشن جنایی درباره کاراگاهیه که متوجه میشه دوست دخترش آخرین زن گمشده جدید منطقه شیک گانگنامه. دومی سریال کمدی مستر رایت که تاریخ اکرانش مشخص نیست و مربوط به سال 2025. سه بازیگر اصلی بعدی بک دونگ سو دلاور مختصر معرفی میکنم. یو سونگ هو 31 ساله با تجربه است. من باید ازش یاد بگیرم، چرا که او در سریال های تاریخی ملک صندوق و امپراتور صاحب ماست به وضوح میبینیم. کار جدید او که باید حتما منتظرش باشیم I'm Home من خونه هستم که یک درام خانوادگی است و بر اساس هوم درامای 2004 ژاپنی ساخته شده. یون سویی قیافش یه حالیه، نه انگار میخواد ما رو بخوره. میدونم مسخره کردن بقیه خوب نیست، چشم باشه دیگه این کارو نمیکنم، ولی قول نمیدم، ولی باشه چشم. فیلم گاراژ نیمه شب رو میتونید ازش تماشا کنید، خیلی روش تمرکز نکنید باشه. نفر سوم برعکس خیلی ناز و تر و فرزه. بک دونگ سو دلاور اولین سریال او بوده، الان 38 سالشه، اون موقع 25 سالش بوده. کارهای عالیشو مرور بکنیم. آرگون،
اعتراف، 그래서 진실보다 판결이 중요한 겁니다. تولد دوباره در خانواده پولدار، 인간의 욕망일까? 다시 태어난다는 것은 축복일까? به هم بگو که عاشقمی، و سیندرلای دو صبح. انگار خانم شین هیون بین خیلی از بازی در ساگوکا خوشش نمی اومده یا بهش پیشنهاد نشد. بریم بخش نکات طلایی. موسیقی این درام در زمان پخش جزو رتبه‌های برتر جستجو بود. انتقاداتی به برخی صحنه‌های خشن شد و حتی میدونیم که وقتی نوزادی در چوسان خیانتکار یا مجرم تشخیص داده میشد، مجازات مرگ او جنبه نمادین داشته و معمولاً برده میشدن، برخلاف سریال که میخوان نوزادا توی دیگ جوشان بسوزونن. در زمان فیلم برداری یوسه اونهو دچار تصادف میشه ولی به خیر میگذره. در صحنه ولیعهد با لباس 7 پرنده و اژدها وارد قصر میشه و وزیران به راحتی میگویند که این کار خیانت است تا اینکه ولیعهد خلع میشه، اما در تاریخ هیچ وقت چنین لباسی ذکر نشده. امپراتور چین 5 پرنده و اژدها میپوشیده، اما لباس ولیعهد اسبا از 3 اژدها باشه به جای 4 تا که لباس شاه بوده، شاه کره ها. چون این سریال اقتباس از یک رمانه، بنا بود در ابتدا 50 قسمت باشه ولی به 24 قسمت بسنده شد برای اینکه پایان بندی خوبی داشته باشه که پایانش هم کاملا متفاوت از رمان بود. 5 قسمت هم اضافه شد، تبدیل شد به 29 قسمت. میتونید سریال قمارباز سلطنتی رو به عنوان پیش درآمد این سریال ببینید، مثل کیم چه گئون که پدر کیم گوانگ تاکه در سریال بکدونگسو هست. 육사투이가 살아야 얼마나 살겠습니까? 나를 죽이고 48 شکوفایی جوانی ما، یه سریال عاشقانه تخیلی مربوط به دوره چوسان برگرفته از یه ناول چینی هست که کاراکترها اندکی تغییر کرده که متناسب با تم ساگوک بشه. این سریال نقدهای مثبت و منفی زیادی رو به خودش دید. مثلا بعضی اونها به فمینیست بودن متهم کردن یا بعضی از روند و سرعت داستانش راضی نبودن مثل خود من، ولی در این که بیشتر خانوم‌ها عاشق این سریال میشن و آقایونی مقدار دند عقب میگیرن شکی وجود نداره. یک نسخه چینی هم از این سریال به اسم همون ناول یعنی The Golden Hairpin داره ساخته میشه و هنوز منتشر نشده و خیلی ها منتظرشن. اگر مثل من دوست دارید یک کار دیگه از کارگردان Our Blooming Youth ببینید، کار سختی دارید چون انتخاب ها کمن. من اگه بخوام انتخاب بکنم دوئل، شاهزاده 100 روزه من و دفترچه خاطرات دیوانه روانی رو انتخاب میکنم و به شما پیشنهاد میدم. 3명 정도를 쓰러뜨릴 싸움 실력을 가지고 있다고. در ضمن شاهزاده 100 روزه من در لیست ما رتبه 27 داره که باعث میشه این کارگردان برامون مهم بشه، ولی متاسفانه کار جدید در دست نداره که بخوام بهتون معرفی بکنم. نکته جالبی که اسم این کارگردان دقیقاً شبیه اسم بازیگر معروف سریال بازی مرکب لی جونگ جه است، فقط به جای حرف یو در جونگ حرف او نوشته میشه. مطمئن نیستم خیلی تفاوتی بکنن چون اصل نام ها به کره ای هستن دیگه. بریم سراغ 6 بازیگر اصلی و فقط بهترین سریالشون رو میگم. پارک یونگ شیک رو که مناسبت هوارانگ قبلا معرفی کرده بودم، بهترین سریالش خوشحالی است، 12 قسمتی محصول 2021 با امتیاز خیره کننده 8.9 در MDL رو بیش از 90,000 رای. چون این آخرین باری که پارک یونگ رو میبینیم، باز هم یادآوری میکنم سریال جزیره گنج از او در سال 2025 روی آنتن خواهد رفت. اگر به این خانم جونسونی علاقه دارید، بهترین کاریش سریال 6 قسمتی انگله که ممکنه فصل دومی هم در کار باشه. سریال خیلی عالیه، من خودم دیدمش. از این جدیداست، هیولایی زرم ترسناک زرم حال به هم زن، ولی خب قشنگ. نمیدونم چرا. نفر سوم، چقدر قیافه این بازیگرا شبیه به همه، به خدا قسم یکی دارم کپی همین سریال جذاب کراشینگ آن یو یا سقوط بر روی تو که کامل سریال دیدم، بعداً براتون یه ویدیو جدا شاید بگیرم اگه نگرفتم. هر کی اینجا داره الان منو میبینه ویدیو رو میبینه، اگه اون سریال رو ببینی لذت میبری. یکی از بهترین سریال. اما بهترین کار پیو راننده تاکسی هست که فصل سومش هم حتی تو راهه. کمتر پیش میاد سریالای کری به فصل سوم برسن. تا الان 32 قسمت رفته جلو. یه درام اکشن جنایی خفن که توصیه میکنم از دست ندید. البته خودم من باید ببینم. یون سوک جوک باید تلاشش رو بیشتر کنه تا بخوام معرفیش کنم. لی تای سون و هئوون سو، ولی مطمئنم در درامای بعدی بیشتر از اونها خواهیم شنید.
بریم نکات ویژه. در زمان پخش همین پارسال احساسات ضد چینی به دلیل جنجال جنگیر چوسان در کره شکل گرفته بود. برای همین حتی با وجود تیم قوی تولید و پارک یونگ شیک استقبال درستی دریافت نکرد، چون این سریال بر اساس یک رمان چینی هست. حق کپی رایت رمان توسط شرکت سازنده خریداری شد. این اولین باری نیست که پارک یونگ شیک نقش یک نابغه رو بازی میکنه. دقیقاً یک بار قبلا در سوئیتس یا دادخواست ها این کار رو انجام داده. نابغه‌ای که همه چیز به خاطرش میمونه. 지켜야겠구나. مهمان سرای رمانتیک مخفی 47، یک سریال با تعلیق زیاد، خنده‌دار، معمایی و راضی کننده برای بیشتر مخاطبین که صحنه‌های اکشن خوبی داره. اقتباس از ناول. اگر سریال رو ندید نگذارید عنوانش گولتون بزنه ها، چون درباره یک مهمونخانه نیست. میتونیم بگیم عنوان سریال از پس خود سریال بر نمیاد، با اینکه اینقدر طولانی. حضور کانگ هون به عنوان نقش شیلگئول که در آستین سرقرمز و زنان کوچک نیز حضور داشته یکی از علل موفقیت این درامه. از کانگ هون اس بردم. بگذارید اول بازیگرا رو بگیم. اگر شما هم با هم موافقی کانگ هون از اون چهره‌های خاص و به یاد ماندنی رو داره، پس علاوه بر اون 3 تا سریال، درام 12 قسمتی به سوی زمان تو رو هم بیایید از او ببینیم. 널 만나기 전 나를 만나서 꼭 해줘. و آخرین کارش باشه به وقت سراسر قرمز بهتون بگم. شین یون هنرنمایی کرده آلزو در پسر روان سنج و انتقام از دیگران. 내가 서울로 전학을 가는 이유는 و سریال جدیدش درامای تاریخی مربوط به سال 1956 به اسم جئونگیون ستاره متولد شد. اولین قسمت در تاریخ شنبه 21 مهر روی آنتن TVN میره. هندوانه چشمک زن رو دیدید؟ به خاطر اینکه کانگ سان رو اونجا میتونیم دوباره ببینیم. یکی از بهترین کی دراما با بالاترین امتیازات و کمدی و منم ندیدم. 밴드 첫사랑 기억 조작단의 프런트맨 하이찬입니다. 아빠? 아닐걸요? 너 누구냐? 이 정체가 뭐야 대체? و این هم یه ساگوک جدید به اسم چک در هانیانگ از او که 70 روز دیگه میاد در کانال آی کره. و کارگردان این کار در سال 2011 عشق شاهزاده خانم رو کارگردانی کرده که بعداً بهش میرسیم و اثر جدیدی هم فعلا نداره. مرد اسره به دست در چوسان هم دیگر اثر اوست. مهمان سرای رمانتیک مخفی بیشتر مربوط به اواسط دوره چینگه. باز هم تاریخ دقیقی نمیشه براش مشخص کرد. کانگ هون که خیلی درباره‌اش صحبت کردیم بدون تست انتخاب شد. در زمان پخش توجه زیادی را به خودش جلب کرد تا اینکه یک موفقیت جدید دیگه برای شبکه SBS تلقی میشه. 이러니 시베리아지. 아 왜? 너랑 나 빼고 다들 기억도 못하잖아. 내 기억이 46 شاهزادی زیر شیروانی روفتا پرینس درباره یک شاهزاده به سفر در زمان او به سال 2012 و عاشق شدن. همراه با لحظات عجیب، سورپرایزهای زیاد، خنده ها، درگیر شدن احساسات. یکی از بهترین درامایی که حق مطلب برای کاراکتری ادا میکنه که در زمان سفر کرده و از گذشته به امروز اومده. داستان لیگاک ولیعهد تخیلی چوسان که در زمان تحقیق درباره سوء قصد به ولیعهد به دوران مدرن سفر میکنه. نقش لیگاک را پارک چو یونگ بازی میکنه. او در رسوایی سونگ یون کوان هم هنرنمایی کرده بود. بعد از 2 سال دوباره در یک ساگوک حضور پیدا کرد چون برای قبلی جایزه بهترین تازه کار را دریافت کرده بود. درباره زندگی عجیب و رسوایی خودش وقت صحبت هست. اتفاق مضحکی که در زمان پخش یکی از قسمت‌ها میفته اینه که جونگ یومی که نقش هونگ سنا رو داره و اسم بازیگر مرد رو اشتباه تلفظ میکنه باعث میشه که تیم سازنده عذرخواهی بکنه و در پخش تکرار سریال رو دوبله بکنند و دوباره پخش بکنن و احتمالاً اون سریالی که ما به دستمون میرسه نسخه دوبله شده است اونجاش. جالب بدونی جانگومی در بیش از 15 فیلم و 25 سریال حضور داشته و این اشتباه کاملا از او بعید بوده. در خیلی از ساگوک ها نقش فرعی رو داشته اما حضور پررنگش مربوط میشه به 폐하께서 아들을 남기지 않으셨으니 هان جیمین دیگر بازیگر مطرح شاهزادی پشت بامم هست. بریم از او ببینیم فیلم های خانم بائک. 야 근데 넌 왜 볼 때마다 홀딱 벗고 다니냐?
2년만 어디 있는지는 알아? یک پایان سال رنگارنگ 하는 건가 싶어 너무 심란하고 쓸쓸합니다. 제 인생엔 왜 마법 같은 일이 생기지 않는 걸까요? و سریال های ایسان، آبی های ما، 제주 좋아해요? 무슨 선장과 해녀 사이 업무 대화를 미쳤다고 야밤까지? 방 하나? 근데 기분이 و سریالی که 10 ژانویه 2025 میاد به اسم پیشاهنگ عشق. از کارگردانهاش چی ببینیم؟ خانم پلیس، 경찰하고 정말 안 맞아요. 외골수 꼴통에 지식 들리면 위고 아래고 국물도 없지. 범인은 잘 잡잖아. غریبه، خاطرات آلهامبرا، 대부분의 사람들은 아람브라 궁전을 보러 그라나다에 온다. 그러나 나는 다른 걸 보러 여기에 왔다. 아람브라보다 더 신비로운 것. ناظر یا دیدبان، 난 나쁜 경찰을 잡는다. شکوه در 2 فصل و همه عشقی که آرزوشو داشتی که این آخری هنوز تاریخ اکرانی دریافت نکرده. بهتر بگیم تاریخ روی آنتن رفتن. کارگردان دوم هم هست که اثرات بسیار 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 فاخر او عبارتند از هشدار زشتی، روحو بگی، در سریال تبلیغ غیر مستقیم برای شرکت هوم اند شاپینگ میشه که باید فیلم‌ها و فیلمنت و نماوا اینا یاد بگیرن از شبکه‌های اون حرفه‌ای ان چیکار داره ببینم، ولی خب اینقدر تبلیغا رو مستقیم تو چشم مخاطب نکنن تو سریال. خود سریال در قسمت آخر اشتباه و سوتی رخ میده هنگام نشون دادن تابلوی پارک و چراغ خیابان.